روز بخیر به مردم زحمتکش تاجیک. یک چند جمله ها برای پدران خویش. شاعر چی زیبا گفته است: یک جوان شب میان خلق بالا کرده سر، با سرفرازی پدر گوید که من دارم پسر. فرزند هنر باش نه فرزند پدر، فرزند هنر زنده کند نام پدر. پدر من پند تو را یاد کردم، تو را در زندگانی فریاد کردم. چرا از ما تو دور هستی ای پدر جان؟ پدر لفظ شیرین تو را به خدا یاد کردم، به خدا یاد کردم. شاعر چیز زیبا گفته است: گرامی دار پیران کهن را، که در پیری بدانی این سخن را. بی پدر بودن گران و چاره نیست، جانم پدر، غمخوارم پدر، دلسوزم پدر. هر چی کنی با پدر، آن را بینی از پسر. ای جان پدر ز من خبر گیر، تنهایی مرا نموده دلگیر. بیمارم و تکیه بر عصایم، محتاج تویم ز دست من گیر. فرزند جگربند جانم به تو پیوند، دو دیده براهم کی آیی سراغم. من از غم تو فتادم از پای، در خانه خود ندادیم جای. تنها مگذار بنی مرا هم، ترسم که تو را بگیرد آهم. افگار و خزان و بیمدارم، بر یاری تو نیاز دارم. بیگانه کند مرا نوازش، اما به تو احتیاج دارم. هرچند که پیر و ناتوانم، مگذار که بخاری بمیرم. ای آن که پدر عذاب دادی، میدانی که آخرت خود برباد. برادر آن بود که روز سختی، تو را یاری دهد در تنگ دستی. یک روز ما و تو همه یک جا می رویم، هر سحر با یاد الله خیز از پهلوی راست. سجده کن آیت بخوان، فردا قیامت جای ماست. این جهان بر کسی ندارد ذره عهد و وفا، خواه ناخواه گور تاریک خاک تیره جای ماست. و دنیا دل مبند ای آدمی زاد، که روز می روی بر آن خاک. در آن ساعت نداری لفظ گفتار، زبانت را زبانت را زبانت را نگه دار و دیگران را میازار. السلام علیکم.